لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. سوره انفال آیه 32. الله ذوالجلال را شکرگزار هستیم که بار دیگر ما شما را در این برنامه قرآنی و دینی و حلقه درسی قرآن عظیم الشان گرد هم آورد. الله تبارک و تعالی همه ما شما را از محبین قرآن و بنده های برگزیده خود محسوب بگرداند. در این آیت الله سبحانه و تعالی منطق دیگری از مشرکین را پاسخ می دهد. مشرکین عجیب منطق داشتند و عجیب سخنهایی در مورد قرآن عظیم الشان و رسول الله صلی الله علیه و سلم می گفتند. اکثریتشان عناد و تضاد و سرکشی و غروری بی حد در مقابل آیات الهی داشتند. اینجا خداوند متعال قول یکی از مشرکین را نقل میکند. بعضی مفسرین میگه که این ابو جهل گفته بود و برخی میگویند نضر ابن حارث گفته بود. خب به صیغه جمع ذکر شده، تعداد زیادی مشرکین شاید این گپ زده باشند. اعلام جنگ با خدا و رسول صلی الله علیه و سلم کردند و گفتند که اللهم ان کان هذا هو الحق. به خدا دعا کردند، گفتند اگر این کلام و این آیاتی که محمد صلی الله علیه و سلم میخوانه اگر حق باشه، از نزد تو باشه، سر ما سنگ ببار یا عذاب دردناک به ما نازل بفرما. یعنی گفتنشان به این معنا که این حق نیست، این از جانب خدا نیست. خدای اگر از جانب تو باشه سر ما سنگ ببار. نعوذ بالله. اعلام جنگ با خدا و رسول صلی الله علیه و سلم کردن. مثل که کسی سود میخورد، خداوند متعال در قرآن گفته که او اعلام جنگ با الله و با رسول صلی الله علیه و سلم کرده. همچنین مشرکین هم تو گفتن. ای از نهایت جهل و شدت تکذیب و دروغ دانستن و عنادشان بود. اگر نه سزاوار به ای آیه بود که بعدی تو میگفتن که اللهم ان کان هذا هو الحق من عندك فاهدنا له. خدایا اگر این آیاتی که به تو نازل میشه اگر حق باشه، از جانب تو باشه، واقعا ما را به او هدایت بکن و وفقنا لاتباعه و ما را توفیق بده به پیروی کردنش. بعدی تو دعا میکردن. ولیکن میگه که اگر این حق باشه سر ما سنگ ببار یا عذاب دردناک بر ما نازل بفرما. عذاب بسیار به طور شتاب و عجله از خداوند خواستن. این نهایت حماقت و جهل و نادانیشان بود. اما پروردگار متعال عذاب خدا بازم بسیار تأخیر کرد. سرینا زیاد مهلت داد. ایگه پامون نضر ابن حارث گفت در مکه مکرمه چقدر سالهای بعد باز در غزوه بدر کشته می شود، تا وقت خداوند بری مهلت داد. و اذ قالوا، در یاد بیاور هنگامی را که گفتن مشرکین اللهم ان کان هذا هو الحق. ای بار خدایا اگر ای حق باشد، من عندك از نزد تو، فامطر علینا پس ببار بر ما حجارة من السماء سنگریزه های از آسمان، او ائتنا بعذاب علیم یا بیاور به ما عذاب دردناک. الله سبحانه و تعالی میگه و ما کان الله لیعذبهم و انت فیهم. الله عذاب کننده نیست اینا را، الله اینا را عذاب نمی کند در حالی که تو در بینشان هستی.
خداوند متعال پیغمبر علیه السلام گفت تا زمانی که تو در بین اینا هستی از برکت تو عذاب سر اینا نازل نمی شود. پیغمبر صلی الله علیه وسلم در مکه که تشریف داشتن 13 سال در مکه تیر کردن، در بین مشرکین بود، دیگه پیغمبران رقم بود. عذاب خدا زمانی سر قومش آمده بود که دیگه پیغمبر از بین و قوم بیرون رفته بود. پیغمبر در بینشان که بود عذاب نمی آمد. به این خاطر خداوند گفت و ما کان الله لیعذبهم و انت فیهم، تا زمانی که تو در بین اینا هستی خداوند اینا را عذاب نمی کنه. ابن جریر طبری رحمه الله می فرماید که میگه این قسمت دویم آیت و ما کان الله معذبهم و هم یستغفرون زمان نازل شد که پیغمبر صلی الله علیه و سلم به مدینه رفتن. وقتی که به مدینه رفت باید عذاب خدا سر اینا نازل میشد، باید سنگ سر مشرکین میبارید. اما جز دویم آیت نازل شد، خداوند گفت یک مانع عذاب خو برطرف شد، یک مانع دیگه وجود داره که عذاب خدا سر اینا نبیه، که در بین اینا یک تعداد مسلمان های ضعیف و مستضعفی هستند که اونا هجرت کرده نتوانستن و اونا خداوند به استغفار میگه. تا زمانی که در بین اینا استغفار گوینده هست بازم عذاب خدا سر اینا نازل نمی شود و اینا را خداوند مهلت میدهد. و ما کان الله معذبهم و هم یستغفرون، و نیست الله متعال اینا را عذاب کننده نیست اینها را در حالی که یستغفرون استغفار بگویند. وجود استغفار کنندگان باعث رفع عذاب می شود. بعضی مفسران می گوید که وجود نبی صلی الله علیه و سلم در ای جهان مانع عذاب است، تنها در مکه مکرمه نی. تفسیر اولی را که خواندیم معنیش بود که وجود پیغمبر صلی الله علیه و سلم در مکه مانع عذاب نزول عذاب شد. اما بعضی مفسرین میگه چون که نبوت پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای تمام دنیا هست و تمام دنیا مبعوث شده و پیغمبرایی که ما شما داستانایش خواندیم، صالح علیه السلام، هود علیه السلام، لوط علیه السلام، اونا خود یک منطقه خاص مبعوث شده بود. تا زمانی که در اون منطقه بود عذاب خدا نازل نمیشد، از اونجا که بیرون میشد عذاب خدا می آمد. خداوند که بیرون شو گفت رفت باز عذاب خدا آمد. یعنی از ساحه بعثت خود تا زمانی که خارج نمیشد عذاب نمی آمد. ولی ساحه بعثت رسول الله صلی الله علیه و سلم تنها شهر مکه نیست بلکه تمام دنیا هست، تمام جهان است. پس تا زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از این دنیا وفات نکند عذاب عمومی سر مشرکین نمی آید. معنای آیت ای است. و چون که رسالت پیغمبر صلی الله علیه و سلم باز تا روز قیامت هست، به مخاطر عذاب عمومی سری امت نمیه که مکمل همگیشان از بین ببره، چنانچه در حدیث هم آمده. پس در این صورت مراد از عذاب باز عذاب آخرت مراد است. در آیت بعدی میگه و ما لهم الا یعذبهم الله، و در اینجا مراد از عذاب آخرت است که خدا عذاب آخرت سرشان نازل میکنه. به هر صورت چه عذاب دنیا مراد باشه یا عذاب آخرت مراد باشه، بنابر طبق تفسیر اولی تا زمانی که رسول الله صلی الله علیه وسلم در مکه بود عذاب سر اینا نیامد. بعد از اینکه پیغمبر خدا به مدینه رفت اقتداد مسلمان ها در بین اینا بود که استغفار میگفتن، خداوند گفت به برکت اونا عذاب سر اینا نازل نکردم. اما بعد از اینکه اینا هم هجرت کردن تنها کافرها در مکه ماندن، خداوند متعال عذاب خود سر اینا آورد. در واقع عذاب می بود که در 8 هجری، در سال 8 هجری مکه مکرمه فتح شد و مشرکین همگیشان یا ایمان آوردن یا هلاک شدن، نابود شدن یا فرار کردن و مکه مکرمه از لوث کفر و شرک پاک شد. یک عذاب خداوند متعال بود سر مشرکین، تا او زمان سر اینا نیامده بود. و ما لهم الا یعذبهم الله، و چرا اینها را عذاب نکند الله سبحانه و تعالی؟ چی شده است اینا را که خداوند اینا را عذاب نکند، در حالی که اینا بسیار مجرمینی بزرگ هستند، مردم از مسجد الحرام من میکردن و هم یصدون عن المسجد الحرام، در حالی که اینها باز میدارن مردم را از مسجد الحرام، از طواف خانه کعبه. این اشاره به سوی سفر رسول الله صلی الله علیه وسلم داره که در سال 6 هجری با تعدادی از صحابه کرام به قصد عمره بیرون شد. مشرکین مانی رفتن پیغمبر صلی الله علیه وسلم در
مکه مکرمه شدن. باز در اوجه یک صلح بینشان شد به نام صلح حدیبیه، شهرت داره. یکی از مواد صلح ای بود که شما طواف نکنین پس بروین از نصف راه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم با وصفی که احرام هم پوشیده بود، احرام خدا کشیدن، یک دم فرستادن به حرم شریف و پس به مدینه منوره رفتن. سال بعدی باز قضایی آوردن. خداوند متعال میگه در حالی که اینا مردم از طواف از مسجد الحرام من میکنه، چگونه خدا اینا را عذاب نکند؟ یعنی اینا سزاوار عقوبت و عذاب هستند. و مشرکین خدا سرپرست مسجد الحرام میگفت، سرپرست خانه کعبه میگفت هر کسی را ما اجازه بدیم باید طواف بکنه و کسی را که ما اجازه ندیم طواف نکنه. خداوند متعال اینا را دیجه رب میکنه گفتارایشانه. و هم یسدون، در حالی که اینا باز میدارن مردم را، عن المسجد الحرام، از مسجد الحرام، و ما کانوا اولیاءه، و نبودن اینها سرپرستان مسجد الحرام. اینا متولی و دوستداران و یا سرپرستان مسجد الحرام نبودن. این اولیاءه الا المتقون، نیست سرپرست مسجد الحرام و متولیان مسجد الحرام مگر پرهیزگاران. کسایی که پرهیزگار هستند اونا سرپرست مسجد الحرامن. ولكن اکثرهم لا یعلمون، لكن اکثر اینا نمیدانند. و ما کان صلاتهم عند البیت الا مکاء و تصدیه، و نبود عبادت اینها، نماز اینها در نزد بیت الله مگر آواز کشیدن و کف زدن. اینها عبادتشان هم گستاخی و رشخندی بود. خداوند متعال میگه مشرکین که عبادت میکردن در خانه کعبه، طواف میکردن، طوافشان برهنه بود، مثل که قبلا در سوره اعراف خواندیم. و عبادتشان اشپیلاق زدن بود، مکاءن صوت کشیدن و آواز کشیدن، و تصدیتن کف زدن، کف میزدن و آواز میکشیدن، اشپیلاق میزدن، ایره عبادت میشمردن. خداوند میگه و ما کان صلاتهم، و نبود نماز اینها، عبادت اینا در نزد بیت الله الا مکاء و تصدیه مگر صوت کشیدن و کف زدن. به این خاطر اینا مستحق عذاب هستند. فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، پس بچشید عذاب را به سبب آنچه که بودید کفر میورزیدید. از این آیاتی که ما شما خواندیم یک مسئله بسیار مهم دانسته شد، او مسئله استغفار است. خداوند گفت و ما کان الله معذبهم و هم یستغفرون. خداوند اینا را عذاب کننده نیست تا زمانی که در بینشان استغفار کنندگان موجود باشد. در بعضی روایت ها آمده، بعضی مفسرین تو هم تفسیر میکنه، میگه خود مشرکین هم در عبادات خود غفرانک میگفتن، غفرانک ایتو میگفتن، خدایا آمرزش تو را خواهان هستیم. با وصفی که مشرک بودن به خداوند شریک قائل میشدن. این استغفار فایده هم نداره. انسان مشرک که از خدا آمرزش بخواه هم خداوند را نمیبخشه، ولی چون که به زبان اینا غفرانک میگفتن، همه غفرانک گفتنشان سبب شد که خداوند گفت من اینا را عذاب نمیکنم، عذاب عمومی سرشان نازل نمیشود. گرچند عذابای موقتی آمد، مکه مکرمه فتح شد، گدهشان کشته شد، اما این تو عذاب عمومی نیامد، یا آمد دیرتر آمد. خداوند به اینا مهلت داد به خاطر اما غفرانک گفتنشان. از این آیت دانسته می شود که استغفار باعث رفع عذاب می شود و این مطلب بسیار مهم است. در آیات دیگه هم ذکر شده، در احادیث پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم ثابت است که هر قومی که استغفار میگه، هر انسانی که استغفار میگه، خداوند عذاب سری برطرف میکنه. طوبی لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا. پیغمبر علیه السلام میگه مژده باشد به کسی که در نامه اعمالش استغفار بسیار زیاد دیده بشه. و خود پیغمبر علیه السلام میگه من روزانه 100 بار استغفار میخوانم. 100 بار پیغمبر صلی الله علیه وسلم روزانه میگه من استغفر الله میگم. پیغمبری که هیچ گناه هم نداره، معصوم هم هست دیگه، او که استغفار بگویه. ما گناهگارا و ما روسیه ها که شب روزی ما هر لحظه ما با گناه سپری می شود، ما چقدر نیازمند و محتاج استغفار هستیم. ما باید 100 بار بگوییم، ما باید 500 بار بگوییم، ما باید 1000 بار بگوییم استغفر الله، استغفر الله العظیم من کل ذنب و اتوب الیه. استغفار سبب رفع عذاب می شود. حدیثی صحیح است که ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت میکنه، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن ان الشیطان قال و عزتك یا رب،
میگه شیطان به خداوند متعال گفت که قسم به عزت تو باشه ای پروردگار، لا ابرح اغوی عبادک ما دامت ارواحهم فی اجسادهم، ما همواره بندگان تو را گمراه می سازم تا زمانی که روحشان در جسدشان است اونا را گمراه میکنم. شیطان تو هشدار داد. قال الرب، خداوند متعال در جواب شیطان گفت و عزتی و جلالی، قسم است به بزرگی و جلال و عزت من، لا ازال اغفر لهم ما استغفرونی، من همیشه بنده های خدا می بخشم تا زمانی که از ما آمرزش بخواهد، تا زمانی که بگویم پروردگار مرا بیامرز. وقتی که ما همه قدرم نگوییم دیگه چگونه آمرزیده شیم، حداقل صدا بزنیم پروردگارا که پروردگارا ما را بیامرز، گناهان ما را بیامرز. خداوند گفت تا زمانی که از من استغفار میخواهند من اونا را میبخشم. شیطان مایوس شد. این حدیث صحیح است، امام احمد روایت کرده. و استغفار سبب رفع عذاب تنها در آخرت نمیشه، سبب پریشانی ها و فقر و تنگدستی در دنیا هم میشه. در حدیث دیگر است که حدیث صحیح است، پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید من لزم الاستغفار جعل الله من كل ضیق مخرجا، کسی که زیاد استغفار میخوانه خداوند از هر سختی او را راه بیرون رفت، از هر مشکل برایش راه بیرون رفت فراهم میسازه. و من کل هم فرجا، و از هر غم و اندوه خداوند گشایش برش نصیب میکنه. و رزقه من حیث لا یحتسب، خدا را رزق و روزی میده از جایی که هیچ گمان نداشته باشه. به این خاطر همواره زبان خدا مصروف بسازیم به استغفار، زیاد ذکر و استغفار بکنیم. این سبب رفع عذاب و سبب دور شدن پریشانی های دنیا و آخرت از زندگی ما می شود. در آیت بعدی خداوند متعال موضوع دیگری از مشرکین بیان میکنه که مشرکین مالهای زیاد خدا به خاطر بازداشتن مردم از راه خدا خرج میکردن و این روند ادامه دارد. در هر زمان کافرها به خاطر نابودی اسلام، به خاطر از بین بردن دین مقدس اسلام، اینا مالای زیاد را هزینه میکنن، سرمایه گذاری میکنن که اسلام را ختم بکنن، نور قرآن را خاموش بسازن و نور ایمان را خاموش بسازن. اما خداوند متعال میگه اینا دو حسرت به اینا عاید می شود. یکی مالای زیادشان مصرف میشه اما به مقصد و آرزوی خود نمی رسن و هدف را که انتخاب میکنن به خاطر ختم کردن اسلام، به خاطر نابودی اسلام، به هدف خود نمی رسن و هم به این زیاد حسرت میکنن کفار و مشرکین. و از طرف دیگه مال و سرمایه زیادشان هم مصرف میشه و خرج میشه، بازم اینا به مقصد خود نمیرسه، هم به خرج شدن مال و هم به نرسیدن مقصدشان، به هر دوشان اینا زیاد حسرت میکنن و مغلوب میشون. در طول تاریخ ما شما اگر مطالعه بکنیم از زمان پیغمبر صلی الله علیه وسلم تا آل را چقدر مشرکین در مقابل اسلام سنگرگیری کردن و چقدر پولای هنگفت را اینا به خاطر نابودی اسلام هزینه کردن، اما باز هم روز به روز اسلام گسترش یافت، اسلام پیشرفت کرد. اگر غیر از اسلام هر دین دیگه میشد در مقابل اینقدر دشمن، در مقابل اینقدر موقف گیری ها و موضع گیری های مخالفینش وقت سالها پیش، هزارها سال پیش از بین میرفت، نابود میشد، گلمش جمع میشد. اما چون که اسلام دینی بر حق است، با مقدر مخالفت ها و دشمنی و عداوتی که مخالفین داره، باز هم نور اسلام روز به روز روشن شده میره و در اروپا و امریکا روز به روز تعداد مسلمان ها زیاد شده میره و اونا به حقایق پی میبرن. هر چقدر که جلوی گسترش اسلام اینا بگیریم میگه، باز هم اسلام روز به روز افزایش پیدا میکنه. در این آیت در مورد مشرکین قریش نازل شد که بعد از اینکه اینا بعد از غزوه بدر نجات یافتن، کاروان تجارتیشان و در جنگ با پیغمبر صلی الله علیه وسلم روبرو شد، 70 تا از اینا مردار شد، اینا بسیار خسارات سنگین جانی و مالی متحمل شدن. پس که به مکه ذلیل و خوار شده که رفتن، باز اینا کلامشان جمع شد. این اموال تجارتی که قبلا قصه کرده بودیم که 50,000 دینار مال تجارتی بود که تقریبا 27 میلیون دلار معادل امروز اینقدر پیسه میشه، این بسیار سرمایه انگفت بود. بعضی اینا مشوره کردن، می کلانش گفت که از همین پول باید یک مقداری را اختصاص بدیم برای جنگ با
پیغمبر صلی الله علیه و سلم. اینا به اتفاق آرا هزینه بسیار هنگفتی را اختصاص دادن به خاطر جنگ با پیغمبر صلی الله علیه و سلم که 1 سال بعدش با در غزوه احد اینا جنگ خود آغاز کردن. 3000 سپاه مسلح جور شدن آمدن. در غزوه احد هم اینا شکست خوردن، اوجا هم خوار و ذلیل شده رفتن. خداوند متعال میگه هم مالشان خرج شد و هم به مقصد و آرزویشان نرسید. اسلام اما تو باقی مون، اسلام روز به روز قوت یافت. و همچنان در خود غزوه بدر هم تمام مصارف غزوه بدر 12 تا مشرکین با عهده گرفته بودند تمام مصارف جنگی را و در این غزوه هم پولشان رفت و هم به آرزوی خود نرسیدن. تمام همین مطالب مصداق این آیت هستند. ان الذين كفروا یقینا آنهایی که کافر شدند، ينفقون اموالهم خرج میکنند مال و داراییشان را، لیصدوا عن سبیل الله تا اینکه باز بدارن مردم را از راه خدا، فسینفقونها پس بزودی اینا خرج میکنن ایمالشان را، ثم تکون علیهم حسرتا باز میشود به اینا مایه حسرت و پشیمانی، باز پشیمان میشوند حسرت میکنن چرا سرمایهشان میرود و به مقصدم نمیرسن، ثم یغلبون باز اینا مغلوب میشوند. والذین کفروا الی جهنم یحشرون و آنهایی که یقینا کافر شدند به سوی جهنم جمع کرده میشوند، به سوی جهنم حشر کرده میشوند، همگی به جهنم میروند. کافرها هیچ وقت به آرزوی خود نرسیده. چرا؟ آرزوی اینا هم است که کاملا ایمان و اسلام و کلمه گوی از روی زمین ختم بکنه و هیچ وقت کار نمیتونه. درست است که اگر وقت مسلمان ها اتفاق خود از دست میته، اتحاد خود از دست میته، ایمانشان ضعیف میشه، کمی مغلوب میشن، کمی شکست میخورن، در طول تاریخ رقم شده هر وقتی که مسلمان ها از قرآن فاصله گرفته، ایمانشان ضعیف شده، متفرق شده، اتحاد نکرده، در محور قرآن و سنت جمع نشده، اینا شکست خورده در مقابل دشمنای دین. اما ای تو شکست نخورده که کاملا نابود شده باشه، کاملا اسلام ختم شده باشه و تا به روز قیامت این جنگ ادامه داره و جهاد هست. لیمیز الله الخبیث، خداوند گفت ما اینا را در جهنم جمع میکنیم. غرض از جمع کردن چی است؟ تا اینکه خداوند میگه ما خبیث و طیب جدا بسازیم، پاک و ناپاک را جدا بسازیم. انسان های پاک وارد بهشت میشوند و ناپاکان وارد جهنم میشوند. لیمیزه تا اینکه جدا بکند الله، لیمیز الله جدا بکند الله الخبیث من الطیب، مال پلید را از مال حرام، یا مراد از خبیث کافر است، مراد از طیب مسلمان است، کافر را از مسلمان جدا بسازد. و یجعل الخبیث بعضه علی بعض و ضمیمه بکند و قرار بدهد ناپاکان را بعضشان را بر بعض دیگر، ناپاک ها بعضش بر بعض دیگری، فیرکمه جمیعا پس روی هم قرار بدهد همگیشان را، فیجعله فی جهنم بس قرار بدهد همهشان را در آتش دوزخ. اولئک هم الخاسرون این جماعه در خسران و زیان قرار دارن. اینا خساره مل شدن بودن و ناپاکان لخداوند میگه همگیش ما جمع ساخته روی هم قرار داده در جهنم می اندازیم. الله ما شما را پاکی و عفت نصیب بگرداند. قل بگو ای پیامبر للذین کفروا برای آنهایی که کافر شدند، ینتهوا اگر باز استند، اگر باز بیایند از کفرشان، یغفر لهم ما قد سلف آمرزیده می شود برای اینا تمام آنچه را که پیش انجام داده است. خداوند متعال دروازه توبهش باز است. رحمت شامل حال مشرکین و کفار هم میشه به شرطی که اونا توبه بکنن. اگر باز بیاین از کفر و شرک خود، خداوند میگه تمام گذشتگانش ما میبخشیم. یک کافر که مسلمان شوه مجرد کلمه طیبه را به صدق دل خواند لا اله الا الله و محمد رسول الله، اما تو پاک و صاف از گناه می شود، مثل که نو از مادر تولد شده باشه. اگر ما دقیقه بموره راست به بهشت می رود، هیچ گناهگار نیست. از ما شما کده او اما تو پاک و صاف است. چرا اگر ما اسلام خو میراث بردیم از پدر و اجداد خود، اما به مقتضای ایمان اسلام عمل نکردیم، گناه زیاد داریم. ولی کافر که مسلمان میشه در او وقت مجرد که مسلمان شد هیچ گناه باقی نمیمونه. الاسلام یهدم ما کان قبله. پیغمبر اسلام میگه اسلام تمام گناه گذشته را میبخشد. ینتهوا اگر باز بیایند، یغفر لهم آمرزیده میشود اینها ما قد سلف تمام آنچه که پیش انجام داده است. و این یعودوا و اگر باز بگردن به اعمال سابقشان،
و اگر به گناه سابقشان باز بیایند، باز بگردن به کفر خود ادامه بدهند یا مرتد شوند، فقد مدد سنت الاولین، پس یقینا گذشت سنت الهی در حق پیشینان. خداوند میگه سنت مردمای پیشین گذشته است، یعنی سنت پروردگار متعال، روش الهی، سنت الهی در حق مردمای اولین گذشته که هر کسی کافر از دنیا رفت به اعمال کفر و شرک خود ادامه داد و هرگز بخشیده نمی شود. و در آیت بعدی خداوند متعال میگه تا چی زمانی شما با کفر و شرک در مبارزه قرار دارین؟ تا زمانی که هیچ کفر و شرک در روی زمین باقی نماند، تا زمان جهاد ادامه داره. و کفر و شرک خود تا به روز قیامت هست، جهاد هم تا به روز قیامت ادامه دارد. و قاتلوهم حتی لا تکون فتنه و یکون الدین كله لله. مراد از فتنه کفر و شرک مراد است و مراد از دین اسلام است. پیکار بکنید شما تا زمانی که فتنه باقی نماند، کفر و شرک باقی نماند و دین اسلام خالص برای الله باشد. و همچنان برای فتنه بعضی مفسرین میگه ایذا و ضرر است. کفاری که به شما اذیت میرسانند، آزار میرسانند، به شما ظلم میکنند، ستم میکنند، شما را سرکوب میکنند، شما با اونا بجنگین، پیکار بکنین. و یکون الدین، باز مراد از دین قهر و غلبه و سلطه است، تا اینکه سلطه و قهر خالص برای الله باشه و دین اسلام سلطه پیدا بکنه و غالب شود. و مراد از کفاری هست که محارب است، که با ما می جنگد. شما خداوند میگه با اونا شما بجنگین. و قاتلوهم، و پیکار بکنید و مبارزه بکنید با مشرکین، حتی لا تکونه، تا آن زمانی که نباشد فتنه کفر و شرک، و یکون الدین كله لله، و باشد دین اسلام یا قهر و غلبه کلش برای الله. فإن انتهوا، اگر اینا خودداری کنن از شرک و از فساد، فإن الله بما یعملون بصیر، یقینا الله با آنچه که عمل میکنن بینا هست. اگر اینا از کفر و شرک و فساد خودداری بکنن، اگر کلمه اسلام به زبان تلفظ بکنن، در میدان جنگ یک کافر محارب، یک مشرک به زبان کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله را اگر خوان، دیگه مجاهد نمیتونه که او را به قتل برسانه، به او بجنگه. و این گفته نمیتونه که میشه از روی دل گفته باشه، از زیر دل نگفته باشه به این خاطر ما او را باید بکشم. ما مسئولی او نیستیم، مکلف نیستیم که به این تحقیق بکنیم که آیا از زیر دل گفته، آیا از قلب گفته، یا تنها از گلو بالا به زبان کلمه طیبه را خوانده. این یک شانس از برای مشرکین. اگر کافرها و مشرکین به دروغ هم کلمه را در میدان جنگ بخوانه، از طرف اسلام اینا دستور به مجاهدین داده شده که شما دیگه حق ندارین که بکشین. اسامه رضی الله تعالی عنه در میدان جنگ بود که یک کافر کلمه را خواند و از این کلمه را خواند، بازم سرش با شمشیر از تنش جدا کرد. و پیغمبر صلی الله علیه و سلم که خبر شد به پیغمبر خدا که گفتن، پیغمبر علیه السلام گفت اقتلته بعد ما قال لا اله الا الله، بعد از اینکه او لا اله الا الله گفت او را کشتی. و کیف تصنع بلا اله الا الله، ولا اله الا الله چی کار میکنی در روز قیامت؟ باز اسامه گفت یا رسول الله انما قال تعوذا، و یا رسول الله او به این خاطر کلمه خواند که ما او را نکشم، به خاطر پناه خواستن ایگه خواند، از زیر دل نخوانده بود. پیغمبر علیه السلام گفت هلا شققت عن قلبه، خیلی چرا قلبش پاره نکردی که میدیدی از زیر دل گفته بود یا از روی دل گفته بود، یعنی تو حق نداشتی. و پیغمبر خدا تکراری میگفت که تو با لا اله الا الله در روز قیامت چی کار میکنی؟ اسامه رضی الله عنه میگه اما قدر من پشیمان شدم که آرزو کردم که کاش که امروز اسلام میآوردم، کاش که من گناه را مرتکب نمیشدم. یعنی هرگز جواز ندارد که یک مسلمان کافر در میدان جنگ بکشه. این معنای آیت است. فإن انتهوا، اگر باز بیان، فإن الله بما یعملون بصیر، خداوند متعال با آنچه که عمل میکنن بینا هست. و ان تولوا، اگر اعراض بکنن کفار و مشرکین از ایمان و اسلام، فعلموا، پس بدانید، ان الله مولاکم، پس شما پیکار ادامه بدهید و بدانید که الله یاور شما هست، مولای شما هست، خداوند شما را نصرت و یاری میرساند. نعم المولا، خداوند چه بهترین و چه نیکوترین مولا و یاور است. و نعم النصیر، و بهترین نصرت کننده و یاری دهنده است. پروردگار بهترین مولا و سرور و یاور و نعم النصیر و بهترین نصرت کننده است. مولا به معنی یار و همراه و آنکی
سردار ما است. نصیر به معنای نصرت کننده و یاری رساننده. خداوند متعال بهترین نصرت کننده است و شما را نصرت و یاری میکنه. شما به جهاد خود ادامه بدهید. اما نصرت خداوند متعال وابسته به دو چیز است. یکی در عالم اسباب شما آمادگی مادی و معنوی خدا داشته باشید و اعد لهم ما استطعتم که بعدا در سوره انفال آیه 60 میاد. و یکی نصرت دین الله را بکنین و تطبیق شریعت او را بکنین. تطبیق شریعت الهی را که در سرزمین خدا شما انجام دادین و دین الله را نصرت کردین، خدا شما را نصرت میکنه. در سوره محمد صلی الله علیه و سلم آیه 7 میاد یا ایها الذین آمنوا ان تنصروا الله ینصرکم و یثبت اقدامکم. اگر شما دین الله را نصرت کنین، خداوند شما را نصرت میکنه. اگر شما بی تفاوت باشین در مقابل دین خدا، پس خداوند متعال هم شما را فراموش میکنه. فراموش کردن خدا به معنی که خداوند نصرت خدا شامل حال شما نمیسازه. در آیات های متعدد آمده که شما الله را فراموش کردین، الله شما را فراموش میکنه. فراموش کردن الله معنیش است که یعنی الله شما را نصرت نمیکنه، یاری نمیرسانه. اگر شما دین خدا را یاری رساندین، خداوند متعال هم شما را یاری میرساند. این آیات همگی در امی مورد چیز بود که خداوند متعال مسلمان ها را توصیه هایی کرد به خاطر رستگاریشان، به خاطر پیروزی و سعادتمندیشان در دنیا و آخرت و دستور و پیکار و جهاد داد که شما هیچ وقت از جهاد باز نایستین تا آن زمانی جهاد ادامه بدین که کفر و شرک در روی زمین هست و کفر و شرک تا به روز قیامت هست و از جهاد هم تا به روز قیامت ادامه دارد و کفر و شرک هیچ وقت شما را نمیگذاره. مشرکین همیشه با شما می جنگد. اگر شما بی تفاوت باشین، باز در این صورت شما گناه بزرگ مرتکب شدین و به این خاطر بر شما جهاد فرض است، چون که کفار محارب، کفار جنگی و کفاری که میخواه اسلام نابود بسازد در هر زمان هست و در هر زمان مجاهدین بر حق هم هست. اگر عده مسلمان ها ضعیف الایمان شوند، بزدل شوند، ترسو شوند، ولی مجاهدین بر حق در هر زمان ادامه دارد و موجود است و هیچ برهه‌ای از تاریخ خالی از وجود مجاهدین بر حق نیست. الله متعال همه ما شما را توفیق عمل نصیب بگرداند. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك. اللهم أونس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمن كان له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات ويا قاضي الحاجات. اللهم يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا و موتى المسلمين. پروردگارا، یکی از مسئولیت های ما است که به گذشتگان خود دعای خیر بکنیم. یا الله گذشتگان ما را مغفور و مرحوم بگردان. یا الله پدران ما را، اجداد ما را، از هر کسی که گذشتگانشان از دنیا رفتند، یا الله تو غریق رحمت بگردان. یا الله درجات عالیه بهشت برای همهشان نصیب بفرما. یا الله خاتمه ما را هم با ایمان بگردان. یا الله از کفر و از شرک که سبب بدبختی و هلاکت دنیا و آخرت انسان است، از ما را حفاظت بفرما. پروردگارا، از کفر و شرک و بدعات و خرافات ما را نگاه بکن. در روز قیامت کسی که کافر و مشرک حشر شود او هرگز دیگر روی بهشت نمی بیند. یا الله از کفر و شرک و نفاق ما را حفاظت بفرما. یا الله با سرمایه ایمان ما را از دنیا انتقال بده، ما را با سرمایه ایمان از دنیا ببر. یا الله از زوال ایمان ما را حفاظت بفرما. یا الله گناه صغیره و کبیره ما را معاف بگردان. پروردگارا، در روزهای مبارک، ماه مبارک رمضان، در شبهای قدر که پیش رو داریم، یا الله ما را توفیق عبادت و توفیق انابت و توبه و رجوع و استغفار نصیب بفرما. یا الله ما را از جمله عتقاء من النار، خلاص شدگان از آتش دوزخ محسوب بگردان. یا الله ما را از جمله 70,000 نفری که بدون حساب و کتاب وارد بهشت می شوند بگردان.
یا الله کفار و مشرکین و یهود و نصارا را تو ذلیل و خوار بگردان. یا الله مجاهدین را نصرت و پیروزی نصیب بفرما. اللهم اعز الاسلام والمسلمین، اللهم اهلك الكفرة واليهود والنصارى والمشركين والدهريين والصليبيين، اللهم شدد شملهم وفرق جمعهم وخرب بنيانهم وزلزل أقدامهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر. یا الله همه برادران و شنوندگان هر آرزویی که دارن یا الله تو حاجتشان له آرزوهایشان له برآورده خیر بگردان. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و اصحابه اجمعین.